من هیچ وقت فکر نمی کردم یه سفر ساده به روستای مادر بزرگم تبدیل بشه به کابوسی که هنوز بعد از چند سال شب از خواب می پرم. تابستون سال 1395 بود. مادر بزرگم تنها توی خونه قدیمی پدر بزرگ زندگی می کرد. یه خونه خشتی با حیاتی بزرگ. چاه آب وسطش و یه زیرزمین تاریک که همیشه درش قفل بود. از بچه که گفته بود هیچ وقت سراغ زیرزمین نرو، چون اونجا یه چیزی هست که نباید بیدارش کنیم. اون موقع فکر میکردم یه ترسوندن بچگونه است. اما اون شب فهمیدم اشتباه میکردم. همه چیز از وقتی شروع شد که برق روستا قطع شد. ساعت حدود 11 شب بود. مادر بزرگ خوابیده بود و من نشسته بودم توی حیاط. نور ماه افتاده بود روی دیوار کاهگلی. یه نسیم خنک می اومد ولی حس عجیبی داشتم. مثل وقتی که کسی از پشت داره نگات میکنه. بعد یه صدا شنیدم. انگار کسی داشت از زیر زمین دعا میخوند. صدای ضعیف و کشدار با لحنی که هیچ شباهتی به انسان نداشت. یه چیزی بین صدا و ناله. فکر کردم اشتباه شنیدم، ولی وقتی نزدیک در زیر زمین رفتم صدا واضح و واضح تر شد. آیات قرآن بود، اما کلماتش اشتباه تلفظ می شدن. کشیده و شکسته. انگار کسی داشت تقلید از دعا می کرد، نه اینکه واقعا بخونه. قفل در زیر زمین آویزون بود ولی در نیمه باز بود. قلبم داشت از سینم می زد بیرون. نور گوشیمو گرفتم سمت پله ها. خاکی بودن و پر از تار عنکبوت. نفس عمیق کشیدم و قدم گذاشتم پایین. هرچی پایین تر می رفتم بوی نم و یه چیز شبیه دود اسفند می اومد. صدا هنوز ادامه داشت. حالا دیگه مطمئن بودم داره از پایین میاد. اما وقتی رسیدم ته پله ها صدا قطع شد. یه سکوت سنگین، فقط صدای نفس خودم. نور گوشیمو چرخوندم. دیوارها پر از خطوط سیاه بودن. مثل نوشته های عجیب با زغال. وسط زیر زمین یه حصیر پهن شده بود و روی اون یه تسبیح افتاده بود. دونه‌های سیاه بودن ولی یه جورایی برق می‌زدن. داشتم تسبیح رو برمی داشتم که یه باد سرد از پشت سرم گذشت. نور گوشیم خاموش شد. یه صدای زمزمه اومد پشت گوشم خیلی نزدیک. چرا اومدی پایین؟ خشکم زد. صدام در نمی اومد. یه لحظه حس کردم چیزی پشت سرمه، ولی وقتی برگشتم فقط تاریک بود. دویدم بالا، در زیر زمین رو بستم و قفل کردم. تمام شب رو تا صبح کنار مادر بزرگم نشستم. صبح که همین چیزو براش تعریف کردم فقط گفت من گفته بودم اونجا دعا نخون. اون صدا دعا نمیخوند. فقط داره تقلید میکنه تا کسی درو باز کنه. بعد آهی کشید و گفت اون زیر یه نفر هست یا شاید یه چیزی که 100 ساله داره دعا رو اشتباه میگه. اون شب از روستا رفتم، ولی هنوز بعضی وقتا اگه خوب گوش کنم توی سکوت شب از ته ذهنم همون صدا رو میشنوم. همون آیه شکسته که دارن تکرار میشن بیوقفه.